رخش، حال دیگه ما رستم نیستم که صدایم کوها را بلرزانه، گام هایم سرزمین ها را فتح کنه. ما ضعیف شدیم، ناتوان هستم. مرا تنها نمان، یک عمر به خاطر شاه جنگیدم. دیگه خسته هستم، مرا ببر، مرا پیش تهمینه ببر، پیش سوراب ببر. من میخوایم خانه برم، در کنار تهمینه و سوراب باشم، در کنار اونا بخوابم، در کنار اونا زندگی کنم. مرا ببر، مرا ببر. مادر، چرا از پدرم برام نمیگی؟ سهراب جان مادر، بیا که برات ادامه قصه سیمرغ بگویم تا که بفهمی چرا از پدرت برات نمیگم. قصه سیمرغ به جایی رسیده بود که هدهد زیرکترین و عاقل‌ترین مرغ‌ها تمام مرغ‌های دنیا را جمع کرد و در مورد سیمرغ شاه مرغا گفت. همگی تصمیم گرفتند به خاطر یافتن پادشاه خود برا بیفتند. مرغ‌ها برای ادامه سفر دو دل بودند
و بعضی‌ها تصمیم ترک سفر کردند و بهانه‌های آوردند. ناتوانهای گروه به خاطر ترک سفر می‌خواستند در دل تمام مرغ‌های دیگر شک ایجاد کنند و بنالند تا بتوانند که مانع سفر شده و جان از خطر دور کنند. جمله مرغان چو بشنیدند حال، سر به سر کردند از هدهد سوال. کی سبق برده ز ما در رهبری، ختم کرده مهتری و بهتری. ما همه مشتی ضعیف و ناتوان، نه پر و نه بال و نه تن نه روان. کی رسیم آخر به سیمرغ رفیع، گر رسد از ما کسی باشد بدی. نسبت او چیست با ما بازگوی، زان که نتوان شد به عمیا رازجوی. گر میان ما و او نسبت بودی، هر یکی را سوی او رغبت بودی. او سلیمان است ما مور گدا، در نگر او از کجا و ما از کجا. گشته موری در میان چاه بند، کی رسد در گرد سیمرغ بلند. مرغ‌ها به خاطر از دست ندادن زندگی آرام بهانه‌هایی آوردند و شکایت‌ها کردند. هدهد رهبر چنین گفت آن زمان، کان که عاشق شد نیندیشد ز جان. چون دل تو دشمن جان آیدد، جان برافشان ره و پایان آیدد. صد ره جان است جان ایثار کن، پس برافکن پرده و دیدار کن. عشق سوی فقر در بگشایدت، فقر سوی کفر ره بنمایدت. چون تو را این کفر و این ایمان نماند، این تن و دل گم شد و این جان نماند. پای در نه همچو مردان و مترس، در گذار از کفر و ایمان و مترس. گر تو را صد عقبه ناگاه افتد، باک نبود چون در این راه افتد. و نوبت بلبل که رسید چی گفت؟ بلبل شیدا در آمد مست مست، و از کمال عشق نه نیست و نه هست. معنی در هر هزار آواز داشت، زیر هر معنی جهانی راز داشت. شد در اسرار معانی نعره زن، کرد مرغان را زبان بند از سخن. گفت بر من ختم شد اسرار عشق، جمله شب می کنم تکرار عشق. زاری اندر نی ز گفتار من است، زیر چنگ از ناله زار من است. گلستان ها پر خروش از من بود، در دل عشاق جوش از من بود. بازگویم هر زمان رازی دگر، دردهم هر لحظه آوازی دگر. عشق چون بر جان من زور آورد، همچو دریا جان من شور آورد. چون کند معشوق من در نوبهار، مشک بوی خویش بر گیتی نثار. باز معشوقم چو ناپیدا شود، بلبل شوریده کم گویا شود. زان که رازم در نیابد هر یکی، راز بلبل گل بداند بی شکی. من چنان در عشق گل مستغرقم، که از وجود خویش محو مطلقم. در سرم از عشق گل سودا بس است،
زان که معشوقم گل رعنا بس است. هدهدش گفت ای بصورت مانده باز، بیش از این در عشق رعنایی مناز. عشق روی گل بسی خارت نهاد، کارگر شد بر تو کارت نهاد. گل اگرچه هست بس صاحب جمال، حسن او در هفته ای گیرد زوال. درگذر از گل که گل هر نوبهار، بر تو میخندد نی در تو شرم دار. مرغ‌هایی عذر آوردند، مرغ‌هایی توقف کردند، ولی مرغ‌هایی بودند که رفتند. مرغ‌هایی در راه مردند و بالاخره 30 مرغ و کوه قاف رسیدند و عکس خود را در آب دیدند و به 30 مرغ رسیدند. هستی فقط همین است، همین رفتن و همین رسیدن. هیچ چیز بیرون از ما نیست. اگر عذر نیاوریم میرسیم و اگر بخواهیم میرسیم. باید به خاطر دیدن عکس خود سفر کرد. باید برای به خود رسیدن سفر کرد. اما راه را نباید گم کرد و عکس را نباید اشتباه دید. باید رفت و باید رسید.